سلام و درود. امروز قراره در مورد با رژیم در ترید صحبت بکنیم. قسمتی که توی پلن معاملاتیتون باید تعریف بکنید و میتونه شما رو خیلی ارتقا بده توی سطح پروفیتتون. منظور از رژیم در ترید چیه؟ منظور من توی این قسمت این هستش که یک سری فعالیتایی که شما توی پلنتون هست و موقع ترید کردن دارید انجام میدید رو اگر انجام ندید و کنار بذارید میتونه باعث پیشرفتتون بشه. هم این پیشرفت میتونه از نظر سودی باشه، هم میتونه باعث کم شدن درآدانتون بشه، همین که میتونه باعث بهبود ریزالت و نتیجه معاملاتیتون باشه. یک سری کارها هست که حالا این فعالیت ها میتونه هم مربوط به خود پلن معاملاتیتون یعنی مشخصات فنی استراتژیتون باشه، هم میتونه از نظر برونی و از نظر محیطی باشه که این فعالیت ها و رژیم هایی که شما میگیرید، دوری کردن از یک سری موارد میتونه باعث بهبود عملکردتون بشه. من براتون چند تا مثال میزنم تا براتون جا بیفته. به طور مثال من اگر گوشیم رو خاموش بکنم خیلی بهتر میتونم ترید بکنم و این رژیم رو بگیرم، این دوری کردن از تکنولوژی داشته باشم هنگام ترید که باعث بهبود من بشه. و من اینو از کجا میتونم بفهمم؟ موقعی که دارم ترید میکنم گاه و بیگاه دارم میبینم که یه نوتیفای، یک پاپ آپ میفته روی گوشیم، من رو میبره سمت اینکه برم سمت گوشیم و چک بکنم و به خودم میبینم که چند دقیقه درگیر موضوع شدم. خب میتونم یک از رژیم هایی که روی پلن معاملاتیم یادداشت بکنم این هستش که موقع تایم معاملاتی گوشی موبایل، گوشی همراه خاموش باشه و این میتونه باعث بهبود روند معاملاتی من و در نتیجه سوددهی من بشه. اگر بخوام یک مثال تکنیکالی و یک مثال تکنیکی هم بزنم خدمتتون، این میتونه باشه که دقیقا من یکی از رژیم هایی که توی یک از پلن هام انجام دادم و باعث این شد که خیلی روند بهتری و خروجی بهتری از پلن معاملاتیم بگیرم. من در یک پلن معاملاتی یک سری تریگرهای ورود داشتم، یک سری شرایط خروج داشتم و یک سری المان ها تعریف کرده بودم واسه معامله کردن. یکی از المان ها و شروط خروج من از معامله این بود که زمانی که من به ناحیه بعدی که خب همون ناحیه تعریف خودش رو داره رسیدم میتونم از پوزیشن خودم خارج بشم. پس من قبل از اینکه پوزیشن رو بگیرم میدونستم که کجا قراره وارد بشم و احتمالاً کجا میخوام خارج بشم. یعنی دو تا از مهمترین مواردی که میخوام رو در پلن معاملاتیم داشتم: نقطه ورود، نقطه خروج. این قضیه به همراه حد ضرری که من میذارم به هم یک المانی رو میداد به نام ریسک به ریوارد. من قبل از اینکه وارد معامله بشم شاید 5 دقیقه زودتر، 3 دقیقه زودتر، 2 دقیقه زودتر میدونستم که اگر این پوزیشن گرفته بشه احتمالا به من ریوارد 3 رو میده، ریوارد 4 رو میده، ریوارد 5 رو میده، ریوارد 6 رو میده. و من با این پلن کار کردم و بعد از هفته ها بررسی متوجه شدم که یک موردی داره باعث میشه که پلن و نتیجه خوب نباشه. اون مورد هم چیزی نبود جز این که من دارم در ماه اگر 100 تا معامله میکنم قسمت خیلی زیادی از پوزیشن هایی که گرفته داره میشه ریوارد 2 رو دارن. یعنی پوزیشن هایی که ریوارد 2 گرفتم خیلی تعدادشون زیاد داره میشه و توی مدیریت سرمایه و ریسک سرمایه من سود آنچنانی نمی کنم. و اگر بخوام این مقدار شفافتر و تکنیکی تر صحبت بکنم، شما وقتی متوسط ریواردتون، پروفیت فاکتورتون نسبت سوداتون به ضرراتون به عدد 2 میرسید، 3 میرسید، نمیتونید زیاد ریسکتون رو ببرید بالا، به خاطر اینکه 5 تا ضرر پشت سر هم باعث میشه حسابتون درادان بخوره. یه ذره اگر متوجه نشدی این یه قسمت پاز بکنید، روی کاغذ بنویسید تا درک بکنید حرف منو، چون
خیلی اهمیت داره که بتونید این رو متوجه بشید که ما توی پلن معاملاتیمون وقتی میخوایم ریسک هر ترید رو ببریم بالا، نیاز داریم که ریسک به ریواردمون بالا باشه. اگر شما ریسک به ریواردتون به طور مثال نیم باشه، یعنی ضررتون 2 برابر سودتون باشه، شما نمیتونید ریسکتون رو ببرید بالا، به خاطر اینکه شما توی هر ضرر دارید 2 برابر سودی که میخواید بکنید رو ضرر بکنید. و اگر ریسک هر تریدتون رو ببرید بالا، به طور مثال 5% اکانتتون رو بخواید ریسک بکنید، شما 4 تا ضرر پشت سر هم بخورید، 20% اکانتتون پریده و از نظر من دیگه ترید کردن معنی نداره. از مسیر دور نشیم. من متوجه شدم که تعداد پوزیشن هایی که داره گرفته میشه از 100 تا 50 تاش داره ریواردهای پایین رو گرفته میشه و 50 تای دیگه، یعنی 50% معاملاتی که من دارم میگیرم، ریواردهای خوبی داره گرفته میشه، ریوارد 4 5 6 و اینا اوریج پروفیت من رو، اوریج پروفیت فاکتور من رو، اوریج میانگین ریوارد من رو داره میبره بالا. و اون پوزیشن های ریوارد پایین از نظر من معیوب شناسایی شدن و یه جورایی به این داشتم فکر میکردم که من حتی اگر این موقعیت ها رو نگیرم برام بهتره. به این قضیه، به این موردی که خدمتون گفتم میگن رژیم در ترید. من در پلن معاملاتیم و در قسمتی از پلن یک قسمتی رو، یک بخشی رو اختصاص دادم به این موضوع و اسمش رو گذاشتم رژیم. حالا شما میتونید هر اسم دیگه روش بذارید، ولی به نظر من فعالیت هایی هستن که شما انجام نمیدید تا سود بهتری انجام بشه براتون. و من این نتیجهش هم دیدم. من این کاری که کردم، یعنی عدم گرفتن پوزیشن های با ریوارد حداقل 3 به پایین، یعنی من اومدم پوزیشن هایی که ریواردشون 3 به پایینه رو دیگه نگرفتم، کنسلشون کردم و اگر میدیدم نقطه ورود من تا تارگت من نسبت به حد ضرری که میخوام تعریف بکنم ریسک به ریوارد کمتر از 3 رو داره به من میده، اون پوزیشن ها حتی اگر تارگت میشد نمیگرفتم، برای اینکه من میتونستم ریسک خودم رو توی هر ترید ببرم بالا و از اون ور درادانم رو کنترل بکنم که جلوتر بهتون میگم که چه اتفاقی میفته توی نتیجه گرفتن از پلن معاملاتیتون. پس در اینجا میبینیم که یک سری فعالیت ها هست که ما اگر انجامشون ندیم داریم کار بهتری رو انجام میدیم و موفق‌تر عمل میکنیم. بذارید یکی دیگه از مواردی رو خدمتتون بگم که بالایی فکر میکنم 70 الی 80% تریدرها دارن انجامش میدن و من اعتقاد دارم در برخی مواقع نباید انجام بشه تا شما به سود بهتر برسید. من بارها در پلن‌های مختلف معاملاتیم به این نتیجه رسیدم که ریسک فری کردن باعث ضررده شدن پلن میشه. یعنی چی؟ ما انواع و اقسام ریسک فری داریم که اینجا جاش نیست در موردش صحبت بکنیم، که ما با انواع و اقسام تکنیک‌های مختلف میتونیم پوزیشن خودمون رو ریسک فری بکنیم، با جابجا کردن حد ضرر، با کم کردن حجم پوزیشن و هج کردن و تکنیک‌های دیگه. و تمام این تکنیک‌ها از نظر من، شاید دارم اشتباه میکنم، اشتباهن و نبایستی انجام بشن. شما فرض بکنید که میخواید یک ریوارد 3 بگیرید، 4 بگیرید، اصلا مهم نیست و میای تعریف میکنید که اگر پوزیشن من رفت تو سود و ریوارد یک خودش رو دید، یا اگر این شرایط اتفاق افتاد، یک شرایطی رو معرفی میکنید، یک تریگر رو معرفی میکنید، اگر این اتفاق افتاد من میام ریسک فری میکنم. حالا ریسک فری یعنی چی؟ ریسک فری مثلا میتونه باشه که حد ضررتون رو بیارید بذارید روی نقطه ورودتون، یا اگر پوزیشنتون رفت ریوارد 2 رو دید، حد ضررتون رو بیارید بذارید روی ریوارد 1. یعنی اصلا شما میتونید با سود قطعی از معاملتون خارج بشید و خیلی از مدرسا و خیلی از دوره‌ها دارن تبلیغ این تکنیکو میکنن و دارن میگن این تکنیک باعث میشه که ریسک شما بیاد پایین، باعث میشه از نظر روانی حالتون بهتر بشه، باعث میشه که
شما بتونید تحمل بهتری داشته باشید و از اون بدتر یه چیزی به نام تریل کردن استاپ بهتون میگن که از نظر من کار درستی نیستش، به خاطر اینکه بازار میتونه با یک برگشت خیلی کوچیک استاپ شما توی تریل استاپ بزنه و خب چه کاریه. اگر قرار باشه من پشت قیمت استاپم رو رول بکنم، یعنی سواد ترید کردن رو ندارم، از نظر خودم دارم میگم، و نمیدونم قیمت داره چه رفتاری رو از خودش نشون میده و چه لولی اینگالف شده، چه لولی بریک شده، نقدینگی به کدوم سمت، اوردر فلو به کدوم سمت، و من سواد استفاده از اینا رو ندارم. بعد اومدم استاپ خودم رو 10 پیپ پشت قیمت رول میکنم و چه کاریه. این چه مشکلی رو پیش میاره؟ این باعث میشه که باز هم به صورت اوریج و میانگین ریسک به ریوارد شما به هم بخوره. شاید براتون سوال پیش بیاد که چجوری ریسک فری کردن میتونه ریسک به ریوارد ما رو کم بکنه، و شما میدونید که اگر ریسک به ریواردتون باز کم بشه، از اونور المان‌های دیگه میخورن به هم و شما به سوددهی نمیرسید. ببینید وقتی توی استراتژیتون شما ریسک به ریواردتون 6 هست، یعنی به صورت میانگین دارید ریوارد 6 میگیرید، آر 6 میگیرید، باید خدمتتون بگم که وقتی میاید توی آر 1 تو ریوارد 1 قسمتی از حجم پوزیشنتون رو خالی میکنید برای اینکه ریسک فری بشید، شما دارید خودتون رو گول میزنید که آر 6 میگیرید، چون 50% حجمتون رو تو آر 1 خالی کردید و اگه بخواید اوریج واقعی ریواردتون رو بگیرید، یه 50% ریوارد 6 گرفتید، 50% ریوارد 1 گرفتید و میتونه مثلا حدود این باشه که شما انگار یه پوزیشن گرفتید با آر 3، با آر 3.5 حتی. و شاید اینجا باز یک سوالی براتون پیش بیاد که خب آر 3 که خیلی خوبه، آر 2 که خیلی خوبه، من اگر هانر بکنم آر 2 بگیرم خیلی کار شاقی کردم، آر 1 خیلی خفنه. ولی اینجا باید بهتون بگم که المان دیگه هست که جلوتر بهش میپردازیم، بعد تازه متوجه میشید که ما یک المان دیگه داریم به نام وین ریت، که شما برای اینکه پلنتون خروجی مثبت و سودده داشته باشه، برای گرفتن آر 2 بایستی مثلا وین ریتتون حداقل 50 باشه، حداقل 50، حداقل 40 باشه. خب میریم جلوتر در موردش کامل صحبت میکنم. بعد اونجا متوجه میشید که از این خبرها هم نیست که ما از 10 تا تریدمون 5-6 تارگت بشه. پس نیاز داریم برای اینکه پلن رو ببریم سمت سودده شدن، اون تریدایی که دارن تیپی میخورن، اون تارگت هایی که داریم که از 10 تا میتونه 3 تا باشه، یعنی 30% وین ریت، بیایم ببینیم اون 3 تا کجا رفتن، یعنی اون 3 تا موفقی که داشتیم چقدر بهمون آر دادن. بعدا متوجه میشید که اون 3 تا میتونن جور تمام ضررها رو بکشن. بعد تازه برمیگردید اینجا که خب پس ما نیاز داریم که آر 4 رو تجربه بکنیم، نیاز داریم آر 5 رو تجربه بکنیم برای سودده شدن برخی از پلن ها و استراتژی ها. پس وقتی من دارم ریسک فری میکنم، دارم به پلنم خیانت میکنم، دارم از آرش میکنم، دارم از سودم میزنم. پوزیشن این رونده، این پوزیشن سله، این پوزیشن بایی که انجام میدی، اگر قرار باشه تا ریوارد 10 بره، شما نصف حجمتون رو توی ریوارد 1 خالی کرده باشید، به خودتون ظلم کردید، به اون پلن ضرر زدید، به اون استراتژی لطمه زدید. اگر شما بیاید ریسک فری بکنید و احتمالاً براتون خیلی پیش اومده که بازار میاد با یه شادو استاپتون رو میزنه و بعد میره تارگتتون رو میزنه، اینها تو بعضی از موارد درست نیست. ریسک فری کردن و این که بخواید رول استاپ بکنید یا این که بخواید استاپتون رو جابجا بکنید مستلزم اینه که تکنیک های پیشرفته ای رو استفاده بکنید. احتمالاً من دوره پیشرفته تری رو خدمتتون تدریس بکنم که میتونه RTM باشه یا سبک عرضه تقاضا باشه یا سبک اسمارت مانی باشه. اونجا توی تدریس سبک
من بهتون میگم که ما حق نداریم استاپمون رو دست بزنیم تا زمانی که ناحیه بالای ما که میتونه اوردر بلاک ناحیه بالای ما باشه یا این که ناحیه عرضه ما باشه، ما تا زمانی که عرضه مقابلمون رو توی پوزیشن بای بریک نکردیم حق دست دادن به استاپمون رو نداریم. و زمانی که یک ناحیه عرضه توی پوزیشن بای کاملا کلیر میشه، اینگالف میشه، بریک میشه، اون موقع من معامله گر با استفاده از یک سری تکنیکا میام استاپم رو میذارم روی تقاضای بعدی. و خب اینا تکنیک داره، این نیستش که ما هر جای چارت بودیم بیایم بگیم که چون بازار رفته بالا بیایم استاپمون رو جابجا بکنیم و بخوایم کار دیگه ای رو انجام بدیم. وارد این بحثم نمیشم، فقط خواستم در مورد با رژیم در ترید صحبت بکنم که یک سری فعالیت ها رو ما اگر در یک سری پلن ها انجام ندیم اون پلن خروجی بهتری میده و یه مقدار نقض این دوتا حرف که ما توی یک سری پلن ها اگر ریسک فری نکنیم پلن بهتر کار میکنه. اگر ما استفاده نکنیم از یک سری عوامل خارجی میتونیم بهتر عمل بکنیم. تمامی این موارد که تعدادشون خیلی زیاده و من نمیتونم به همشون اشاره بکنم، صرفا برای اینکه ذهنتون باز بشه چند تا مثال میزنم، مواردی هستن که شما با عدم انجامشون میتونید به سوددهی بهتری برسید. من اسلاید رو آماده کردم که اجازه بدید براتون از رو بخونم. برای ورود به ترید شرطی انتخاب کنید تا کیفیت معاملات شما افزایش پیدا بکند. یعنی از این ور شما میتونید برای شروع به معاملاتتون تریگرهای مطمئن‌تری رو داشته باشید و به شدت من این قضیه رو دارم که خیلی هم تونسته کمکم بکنه. یکی از این شروط داشتن ریسک ریوارد مناسب برای ورود به پوزیشن و معامله است. یعنی شما میتونید یک فیلتری بذارید، بگید که من با این وین ریتی که دارم نیام پوزیشن هایی رو بگیرم که میدونم آره کمی دارن، پس از پوزیشن هایی دارم استفاده میکنم که میدونم آره بهتری میتونن به من داده بشه و بدن. گرفتن تمام موقعیت ها انرژی شما رو میگیرد. شاید بهتر باشد که رژیم انتخاب کنید و داشته باشید که از بین تعداد زیادی از موقعیت معاملاتی موقعیت های موفق تر رو گلچین بکنید. توی سبک های معاملاتی ما ستاپ های معاملاتی زیادی داریم. ما در سبک عرضه تقاضا یه چیز حدود 17 الی 18 تا ستاپ معاملاتی و تریگر ورود فقط برای ترید کردن داریم. و خب من میدونم با تجربه هایی که دارم، با کارهایی که کردم، با آزمون خطاهایی که کردم، میدونم موردهایی وجود داره که احتمال بردشون بیشتره یا موردهایی وجود داره که احتمال این که ریوارد بهتری به من بدن خیلی بیشتره. من در ستاپ QM شروطی رو بهش رسیدم 5 تا المانه که اگر این 5 تا المان رو اون QM داشته باشه حداقل ریوارد 6 رو به من میده. پس من میام یکی از رژیم هایی که استفاده میکنم و توی پلن معاملاتی یادداشت میکنم این هستش که من ستاپ هایی رو بگیرم که 1 درصد برد بیشتری رو به من میدن، 2 ریوارد بهتری رو به من بدن. اگر بخوام یک مثال موردی بهتون بزنم در مورد با همین قضیه تا شما متوجه بشید، ببینید ما در خصوص فرکتال و تایم فریم ناحیه هامون رو میکشیم و شما فرض بکنید که من قراره که توی تایم فریم 5 دقیقه یا بهتره بهتون میگم توی تایم فریم 15 دقیقه نواحیمون رو ترید بکنم. یعنی میام توی تایم فریم 15 دقیقه روی یورو شروع میکنم به ترید کردن. من یه ناحیه ساپورت پایین دارم، یعنی یک دیمند پایین دارم و یک ناحیه سوپلای و عرضه بالای قیمت دارم و میام از یک رژیمی استفاده میکنم تحت عنوان ناحیه تحت ساپورت تایم فریم بالا. یعنی چی؟ میام چک میکنم این که من اگر سل اون رو بگیرم بهتر یا بای رو بگیرم بهتر. یعنی تو 15 دقیقه
برخورد به بالا رو بگیرم، یعنی وارد پوزیشن سل بشم بهتره، یا برخورد به ناحیه تقاضای پایین رو بگیرم برای من بهتره. میام از تایم فریم هفتگی شروع میکنم، نقدینگی رو چک میکنم، اوردر فلو رو چک میکنم، روند و کانتکست بازار رو چک میکنم و وقتی میبینم در تایم فریم بالا قیمت و مارکت برخورد کرده به یک ناحیه عرضه ویکلی، میدونم که خب ما تو عرضه ویکلی هستیم. پس من اگر توی 15 دقیقه هم که دارم ترید میکنم سله رو اگر بگیرم یا حداقل ریسک بیشتری داشته باشم نسبت به اون بایی که وجود داره، احتمال بردن بیشتره. پس میام اینجا رژیمی رو توی پلن خودم تعریف میکنم تحت عنوان این که من رحیمی قراره نواحی 15 دقیقه رو ترید بکنم که نقدینگی پشتشون هست، نقدینگی تایم فریم بالا که میتونم با دیتیل این رو تعریف بکنم. پس چی شد؟ من اینجا یک رژیمی گرفتم. من میتونستم از یک موقعیت خرید و یک موقعیت فروشی که داشتم یکیشون رو حذف بکنم، یعنی موقعیت خریده رو حذفش بکنم، به خاطر اینکه احتمال برد من توش خیلی پایینه و این باعث بهبود روند معاملاتی من بشه. خیلی از موارد دیگه هم وجود داره که باید خلاقیت داشته باشید خودتون برای استراتژی خودتون و پلن معاملاتیتون طراحی بکنید. در ادامه نوشتم یعنی با دیدن موقعیت‌های طلایی که جزء پلن شما نیست وارد معامله نشید. در اینجا خدمتتون عرض کردم که شما با رژیمی که گرفتید میتونید یک سری موقعیت‌های خیلی خوبی که براتون پیش میاد رو نگیرید. چرا که این موقعیت ها میتونن برای شما خوب باشن، میتونن خیلی سودده باشن، ولی چون جزء استراتژیتون نیست و شما توی رژیم معاملاتیتون، توی رژیم تریدیتون نوشتید که من به هیچ عنوان خارج از استراتژی ترید نمی کنم، شما اون معامله رو انجام ندید. اگر بخوام یک رژیم دیگر رو براتون مثال بزنم که خیلی کاربردی هم هستش، شما میتونید برای خودتون و پلن خودتون تعریف کنید که یکی از مهمترین رژیم هایی که من دارم این هستش که تو تایم خبر فاندین ریت و تعیین و اعلام نرخ بهره امریکا ترید نکنم. این یکی از رژیم های مورد علاقه منه و خیلی میتونه موفق باشه توی پلنتون. یعنی دوری بکنید، یک فعالیتی رو انجام ندید در روزهایی که اخبار مهمی وجود داره، چون اون خبره میتونه باعث واید شدن اسپرد بشه و از اون ور ضرر دیدن شما. حالا اگر تایم فریمتون خیلی بالاه شاید اونقدری روتون تأثیری نذاره، یا اگر پوزیشنتون توی سود باشه بتونه بهتون کمک بکنه، ولی باز هم من بهتون پیشنهاد میدم که شما استفاده بکنید از این رژیم که تو برخی از روزها دوری بکنید از ترید. یعنی وقتی که بانک هالیدیه، وقتی میاد میبینید که دوشنبه بانک هالیدی کل اروپا بانکاش تعطیله، خب یورو ترید نکنید، خیلی روشنه و این جزو رژیم های خیلی خوبه. مطمئن باشید باعث سودتون میشه، چون که مطمئن باشید سه شنبه بازار با یک گپ خیلی بزرگی حرکت میکنه. مثال خیلی میشه زد و یکی دیگه از مثالهایی که میشه زد، شما اگر حد ضررتون هم یعنی استابلاستون هم شرایطی داشته باشه، یعنی اگر شما استابلاستون رو بخواید بذارید پشت آخرین ناحیه عرضه یا تقاضای تایم فریم پایین برای اینکه یه وقت اونجا دیده نشه و استاپتون نخوره، بذارید پشتش. اگر استاپتون از نقطه ورودتون خیلی فاصله داشت، میتونید بگید که من اصلا پوزیشن رو نمیگیرم. اگر بخوام شفافتر و روشن‌تر صحبت بکنم، من خودم این فیلتر رو روی یک سری از پلن‌های معاملاتیم انجام دادم. اومدم روی 200 تا 300 تا ترید آخرم نگاه کردم، دیدم استابلاس های من در یک سری ارزها بین عدد 2 پیپ تا 20 پیپه. یعنی استابلاس من توی یک بازه هستش بین 2 پیپ تا 20 پیپ. خب خیلی بدیهیه که من توی اون پوزیشنی که 20 پیپ استابلاس دارم لات سایز کمتری رو اعمال کردم، به خاطر اینکه ریسک من ثابت بمونه و برای اینکه بخوام سود یکسانی بگیرم نسبت به اون پوزیشنی که استاپلاسش 2 پیپه، باید 20 پیپ یعنی 10 برابرش حرکت بکنم دیگه.
امیدوارم متوجه شده باشید. وقتی استاپ لاستون بزرگ 20 پیپه، برای اینکه ریوارد یکتون زده بشه بازار باید 20 پیپ حرکت بکنه، ولی اون پوزیشنی که من استاپ لاسم 2 پیپه، بازار کافیه 2 پیپ حرکت بکنه و ریوارد یک من دیده میشه. من اومدم یه رژیم دیگه‌ای کنار بقیه رژیمام تعریف کردم به این عنوان که پوزیشن هایی که مقدار استابلاسشون از نظر پوینتی بیشتر از یک عددی هست، حتی اگر تارگت هم بشه من نمیگیرم، به خاطر اینکه شما وقتی استابلاستون 50 پیپه، وقتی خدایی نکرده استابلاستون، حالا روی پوند و یورو دارم میگم وگرنه روی طلا کاملا طبیعیه، شما استابلاستون روی پوند 100 پیپه، شما بخواید ریوارد 3 بگیرید، پوند باید 300 پیپ حرکت بکنه و 300 پیپ شاید هفته ها طول بکشه، روزها طول بکشه. شما باید تمام این موارد رو لحاظ بکنید. به صورت کلی اگر بخوام این ویدیو رو به اتمام برسونم، یک سری فعالیت‌های تکنیکی هست که شما میتونید با اعمال اونها پرهیز بکنید، دوری بکنید از گرفتن یک سری معاملات، از انجام یک سری کارها، که همین پرهیزه باعث میشه که پلن شما سودده باشه. همین قضیه خارج از موارد تکنیکی هم وجود داره، این که اگر شما پت خونگی دارید، میتونه حضور اون پت، حالا میتونه سگ باشه یا گربه باشه یا چیز دیگه، صرفا فقط به ذهنم رسید برای مثال زدن، شما وقتی میدونید که حضور این حیوان میتونه باعث عدم تمرکزتون باشه که بیاد یک فعالیتی رو انجام بده که شما موقعیتتون رو از دست بدید، یا بیاد پاشو بذاره یا دستشو بذاره روی کیبورد و یک پوزیشن باز بشه، یک رژیمی رو تعریف کنید به این عنوان که حالا توی اون تایم اون پت تو اون فضا نباشه. پس اون رژیم رو چه عامل بیرونی باشه چه عامل درونی و تکنیکی باشه، هر موردی که رو بتونیم نام ببریم که باعث بشه روند معاملاتمون و روند سوددهیمون بهتر باشه، من میذارم تو کاتگوری و دسته‌بندی رژیم ترید. امیدوارم که این بخش هم براتون مفید بوده باشه. پرسید و پا به حرکت باشید.